منو بیارید بیرون. چه خبرته؟ ساکت سر جاد بشین مرد که. نمیشینم. در باز کنم. منو بیار بیرون سری. هم زورگویی میکنی یا هم میخوای بیای بیرون؟ من زورگویی نمیکنم. اونا زورگویی میکنن. اونا میخوان زنمو ازم جدا کنن. اون مردی که عوضی عرفان مقصر این ماجراست. اون دست زن منو گرفته و برده. میفهمی؟ ببین افسر، من بهت التماس میکنم در باز کن و من از اینجا بیار بیرون. سرگرد دستور بازداشت طور داده، نه اون. اگه برای اونم دستور بیاد اونم بازداشت میکنی. آقا شما ظالمید. ساکت شو وگرنه یه بلایی به سرت میارم که حرف زدن و یادت بره. تو هم باشون هم دستی. اینا همشون هم دستن. همه این پلیسا باشون هم دستن. ساکت. مگه نشنیدی افسر چی گفته رفت؟ ساکت سر جات بشین. به حسابتون میرسم. به حساب همتون میرسم. بی خیالتون نمیشه. همتون با هم همدستی.